قوما و دوستای گل سلام. یک دو خبره متر کی گوش میکردم در ذهن و یک ایدیا بود مو رفلکشن که ما گم دوباره سوچ میکردم میخواستم قد شما شیر کنم چر که تعلق شه قد از ما هم است دیگه قد مردم از ما هم است. شاید شما شنیدین که دو جرنالیست اردوش کسته عرب اوریجن چی لیکن اردوش سیتیزنشیپی امریکایی داشتن و درباره زو کسته رفتاری امریکایی هم مطلب کسته دو مختلف رفتار داشته. امریکایی هم مطلب شما هم حکومتی امریکا ما مطلب گپ شمیزن یک دنه شیر شما خاشقجی میشناسین که اصل خوب بنیادی طور پر از سعودی عرب بود لیکن سیتیزنشیپ امریکایی داشت. بزرگ کسته در چیزاش ترکی در ترکیه کسته سعودی عرب کسته کشت حکومت کسته منی سفارتخانه شما خبرن دیگه دیتیل چیزا رد زمانی که ما شما رو بگم دیگه منی زو کسته یعنی خاشقجی امریکایی کسته قتل چیر بسیار سیریس گرفت. یعنی مطلب کراون پرنسی چیزا کسته سعودی عرب دیگه شما اندازه دین که مطلب کراون پرنس به جای بادشاه دیگه تقریبا جای بادشاه رول دیگه صدر امریکا که اونجا رفتم شده دمکی خودت دیگه اینجی کسته او استرس اینجی نمایه در اون مگشیر گرفتار نکنه. خلاصه برایش سختی منه بلیکن یک دنه امیتر یک جرنالیستی دیگه هم کسته او جرنالیستی امریکایی دیگه کسته و هم عرب دنامی یا خاتو دنامی اقلا یا گو چیز کسته امیتر نام شسته کیو کسته در دورانی برای فلسطینیا که امتر رپورتینگ شد کسته فوجای اسرائیلی شرزت اور کسته کشت دیگه تو خنال مستن کسته الان که اور معلوم دارم شده که چیزه زده فوجا شرزده لیکن صرف همون کیس شرم کسته الله نمیخواه چیزه کنه بوره دوباره ترایل الله بوره فوجی کسته الان که شواهد چه مستمته بو دوران کشتویز و قتل زو کسته ریکاردم کسته شده مطلب ویدیو والا ایویدنس چل داره. خب این خیمت یک نیوز است تعلقش قد از موید نیه دیگه دو دنه جرنالیست است اردوش عرب لیکن اردوش کسته امریکایی سیتیزن دیگه. ما خالی میخواستم بگم که رفتار که مشه یک دنه شرکت اسرائیلی آزده دبلیزو کسته کسو قضیه دغم شد نیه ولا دبلی ترایلت نمورد که مطلب یک دنه ساده فوجی را مادر و کفشنیزم دیگه طرف چرکی اونجی حتی که یک کراون پرنس است یک ملک است او آردر داده برای قتل شی بلیزو کسته یعنی قد سختی نه مطلب دو رفتار از چی وجه مطلب د ذهن از ما مات که چرکی مطلب اسرائیل کسته طاقتور ملک سعودی عرب هم کمزور ملک نه لیکن در مقابل اسرائیل کسته یک کمزور ملک دیگه د ذهن از ما اینی که ما مات که تو که دزی کار نداره که مطلب تو از اندیویژوال که ایم امپورتنت است که تعلق است و قد قدم قوم است اوی که تعلقش قد اسرائیل است چرکی قومش طاقت داره حتی که اگر تو یک سپاهی هم است تو کشته تو دیگه ملک که مطلب تو سیتیزن شم است و سوپر پاور هم است و قد برایت سختی نمونه لیکن اگر دیگه طرف تو شاید کراون پرنس باشی لیکن اگر تعلق است تو نسبتا قد یک کمزورتر چیز است دیگه تو را میتونه حکومت دیگه کست برایتون قد برایت سختی نه دیگه. مقصد ازی گپ از خاطر ازی ما میخواستم رو بگم نمیخواستم که بدای امریکا تنقید کنم یا سعودی عرب تنقید کنم یا اسرائیل تنقید کنم مطلب پولیتیکل سایت ما نمیکنم. ما میخوام صرف بله یک حقیقت پوینت آوت کنم که اگر تو از اندیویژوال میخوایی کست ریسپکتفول باشی یا قابل قدر باشی خالی کافی نیه که مطلب تو چیز میخوایی جورش نیا تو چیز است یه هم امپورتنت است که تو تعلق است و قد کی است قد کدام قوم است دیگه. نزو خاطر ما میخواستم برای مثال کست پیش کنم نزو خاطر اگر تو خالی برای خود کار نی تو گو جایی که بیرسی هم اگر تعلق است و قد گو قوم کمزور بود یقین کو یک نه یک جای کست مردمات رو کش منه مطلب اسرای زور تو کست مینگرنی دیگه. نزو خاطر امپورتنت است که برای خود کی کار نی برای قوم هم کار کنه بیشک در صورت زبان خو استعمال نی قلم خو استعمال نی پیسې خو استعمال نی اختیار خو استعمال نی هر چیز خور کسته او کسته به جای نه مور حساب کو کی تو برای قوم خو انوست نی
تو برای خود کسته اینوستمنت همین قسم خاص یک ریزر ریفلکشن کسته بگم که ایمپورتنت که تو برای خود برای که همون قسم که تو برای خود کار برای خود اینوست نیم قسم ایمپورتنت فست خود آدم است پریارتی که قوم آدم کسته ایمپورتنت است تو که برای قوم اینوست نی معرفت نمگاه خود چرت ایمپورتنت تو حساب کنو که تو برای خود اینوست نی. تشکر.